که کلب همین آستانه نیست. ای خاک بر تمدن ایران باستان. گرچه حرف منطقی گنگ از حیوانات را 5 دقیقه قطع کن آن انکرالاسوات را، خوب میدانم که شورت از سر بدمستی است. پاسخم ده نطفت مال کجای هستی است. با وجود ثبت احوال و نفوس کشوری کار سختی نیست، بنگر از کدامین لشکری. حکمتی دارد که یک مثقال زیبا نیستید، چون شما و قومتان از تیره ما نیستید. آن دهان یاوه‌گو و نام کوروش مفت خور، قبل آنکه بر زبان آری بشو در آب کر. کارگر را بیمه کرده توی حکم آخرش، قرنها بعدش عرب در گور کرده دخترش. حیف خاکی که درونش تا به این سن زیستی، راه کش کن اجنبی اندازه ما نیستی. از صدای واق سگ‌ها نیز کم کردی تو رو، کلب اجداد خودت هستند ای بی آبرو.